زنون لفظ گناه هنگانی رفت تقصپا چارگوز لفظ معصیت هنگانی رفت تقصپا چارگوز در این عطا بیان باشد که گاه انسان چیز خدا نه اهل بیت علیهم السلام رضایت میچاید بی لشک بزسنا دل اسپو گناه لسین دل اسپو معصیت لسین و دل اسپو بس پیکا یری که زسنا عذاب پوغت هم دنیای کن دی عذاب پون پوغت به امکان انسوک هم آخرت یانو یری که دی گناه واجی سکت چی پوغ جو یری که سزا پوغت دی سزا پوغچاس پو دی عقاب پوغچاس پو اگرچه چنگتا قرآن مجید نه ائمه معصومین اس بیان بسیود لیکن دی باوجود یری ذهن اس وقتی که قبول بزسنا تسلیم بزسنا گا لشک که خدا نه اهل بیت کی رضایت میتن دو چوخش لس بنا کوه که سزا فوق پر وشاسین کوه که ایران دسنا عذاب فوق پر وشاسین کوه که دسنا پنشمن فوق پر وشاسین دو یری عقلس اگر تسلیم بزس نگاتو یران ین گناه طرفا شچس منجویا چنان اتا دنیا ینوک مثال ممویود داره شخصی کی چکچی کمپونی چنوک مثلا لسبت اب ظاهر این دی کمپونیانو یران کنتی یران رول چی یونچاسین کنتی قانون چی یونچاسین کنتی شرط شروع چی یونچاسین وقتی که دی کمپونیانو لاز بکن شخصیست اگر کوئی رول نه کوئی قانونی اگر خلاف ورزی بزسنا دی کمپونی منیجر پلا آیا حق منه که کلا سزا تنبالا وقتی که دی منیجر پر دی مخالف بکن انسان پلا یون در خونید چیه که رزس نگدوگ نچی کمپونی رول خلاف ایرد لاز بس یرا دل دی کمپونیانو یرا جوان بابس دل نچی دی قانون پو نچی دی شرط شروع پو یرا بیان سومن چیه یرا دی خلاف بس وقتی که یرا خلاف بس اسنا دی منیجر پولا دی کمپونی منیجر پولا دی کمپونی مالک پولا حق یود کی یری که سزا تنمالا چیه یرا کوئی قانون خلاف بس کوئی رول خلاف بس وقتی که خداوند متعال سنگن ایران تمام نعمات و نیمبودی دنیای که خلق بس آیا نعمت جو کافی میں نے کہ انگانے دی دنیای تمام نعمت و نفتایت پیده میک پوتانس وقتی که دی انسانو نکنه سوال بس که خواه می نظر شیطیانو تونجه شیطیانو خواه دی نعمت شیطیانو خواه خالی و تون خواه که نفتاقصا بس دیدین دی میگی ذریعه که انگه دنیای تمام نعمات لمشاهده بینیود رنگی اتا امان لرتنچ رنگی پروباز بسون لرتنچ رنگی کفنون لرتنچ آیا دی میگی نعمت پو کم اینا دی لقبه نعمت پو کم اینا لقبه مدکنونی که سوال بس لقبه مدکنون لرتاس یر احساس بس دی تمام اعضای جوارح آیا خدای نعمت کم اینا جب خدا ینا دی تمام اعضای جوارح و ینا شزده بس مقصد چی میگنا هدف چی میگنا ینا خدا شزده بس دی هدف نه مقصد بدو این من که خدا ینا حضرت جو بعض چیزات بعض لس کا تو ینتس مل کنشید بعض لس بعض چیزات ینت دیشت ینا تحقیق دوشید اگر خدا نه اهل بیت امر بس کند پو ملکون دسنا نتا ثواب یدز هم دنیای که هم آخرت نتا اجر یدز و وقتی که خدا از گاچیش یرا منع بسدنا حرام بسدنا اهل بیت منع بسدنا یرا از دل است پو مل مکو وقتی انسان کلی نفسی که ملو که وسوسه دنس ابلیس یرا دسنا دنیای نعمات یرا غلط طریقے کے یرا ابلیس مشاہدہ بازسنا انسان گناہیانو مبتلا چید گناہیانو غرق چید وقت کہ یران گناہیانو غرق چانا آیا خدا یری خالق اینا دی خالق پلا آیا حق متا کہ یران سزا تنمالا آیا دی خالق پلا یران دسنا عقاب تنمالیت پا آیا حق یوتا یامد چیدر بنا
خالق این خالق سیران یری تمام اعضای جواره پیران شده بجب یرز ده اعضای جواره ذریعه که یرز یری خالق پی اگر مخالف بازست نگتو یری خالق بولا حق ید کنین که یران سزا تنمال پا یران اقاب تنمال پا دی فر اعضان گرامی دونگان یری اقل استسلیم بید یران ده اعضای جواره تنکن بکری مخالف بازستنا آیا کلا حق ید یامد کلا سزا تنمالا دی که یری فکر ورد جمله بگه دی فر عزیزانون خدا ارحم الراحمین غنی ری گناه نی وجه سکا غنی رنگ همیشه عموما گناه یعنی غرق چین یود گناه یعنی مبتلا چین چیو سوسی غیبت بسه سوسی که حسد بسه سوسی برائی بسه سوسی حق زوسه واقعا حتن گناهگارین حتی کنن گناه دنچسین لیکن بعض انسان کی توبه بید کوشش بید که گناه میباید پی لیکن دی باوجود که کنه گناه دند عزیزانون چند دیتوز افرادون لغت سیران اهل بیت زنگان را عمل چی تنصدوک دی عمل پی رسمال لکن انشاءالله یران زسنا یان دوباره گناه طرفا چهت پینوز گخچست اگر چی شیطان استام چی یران واسواسه تنصام چی کوشش بنا دی عملی بعلا یان گناه طرف یران چست من سجوه دی عمل بدین سوزان گرامی که نیمه شر بابسدون لا یعنی موتو تایم بگا نیمه شر بابسدون لا یرس سوره اخلاص کی قل هو الله احد اینا دی سوره مکمل زشتا دیر گمنا سوره قدر کی انا انزلناه فی لیلة القدر اینا دی سوره نیسکا گا انسان چیز کی نیمه شر بابسدون لا اگر کس زر نگتوک که دی عملی وجه سی که ایران دست نگتو خویم گناه یعنی مبتلا چمامد اگر چه شیطان استام چه ایران واسپاسه تانس استام چه ایران کوشش بناسن دی باوجود دی عملی اثری که ایران یعنی دوباره گناه یعنی مبتلا